سلام همراهان عزیز، امیدوارم که روز خوبی رو شروع کرده باشین. ویدیوی امروز ما مربوط به یک سوپ سبزیجاته که تو این هوای سرد واقعا میچسبه. مواد لازم برای این سوپ: مقداری برنج پخته شده، یک عدد پیاز، یک عدد سیب زمینی، یک عدد کدو، عصاره گوشت یا عصاره مرغ. اگه نداشتین میتونید از آب اون استفاده کنید. اگه اونم در دسترس نبود از آب معمولی. چند تا فلفل، اینجا هم یه قاشق مرباخوری رو به گوجه داریم، زردچوبه و فلفل و سبزیجات خشکم به دلخواهه. برای شروع کار ابتدا پیازا رو نگینی خرد میکنیم، فلفلا رو نگینی خرد میکنیم، کدو رو رنده میکنیم، سیب زمینی رو هم ریز خرد میکنیم. سیب زمینی و پیاز و فلفلا رو ریز نگینی خرد کردم، کدو هم رنده کردم، رنده درشت. سیب زمینی و پیازا رو با 2 تا قاشق روغن مایع تفت میدم به مدت 5 دقیقه. بعد از 3-4 دقیقه کدو رو اضافه میکنم، 2 دقیقه تفت میدم و بعد ادویه و رب گوجه اضافه میکنم. یک کوچولو تفت میدم و بعد برنجا رو اضافه میکنم. به محض اینکه برنجا رو اضافه کردم باید آب اضافه کنم. من 7 پیمانه آب اضافه میکنم تا این مواد کاملا پخته بشه. شعله رو زیاد میکنیم تا بجوشه، بعد شعله رو کم میکنیم تا کم کم برنج و بقیه مواد پخته بشن. عزیزان، بعد از نیم ساعت سوپمون به این غلظت در اومد. الان وقتش رسیده که فلفلا و عصاره گوشت رو اضافه کنیم. خوب اینا را با هم دیگه هم میزنیم، میذاریم 10 دقیقه جا بیفته و بعد اونو خاموش میکنیم. سوپ ما تو این مرحله دیگه آماده است. اگر از این ویدیو خوشتون اومد و این سوپ رو درست کردین لطفاً لایک و اشتراک یادتون نره. نظراتتون هم برای ما بفرستین. آرزو میکنم روز خوبی داشته باشین. خدا نگهدار.